شو. نه مادر جان، مادر جان، آروم باش، آروم باش مادر جان. آروم باش مادر جان، چی کار میکنی؟ پسرم رفت. به خودت آسیب نزن مادر جان. دخترم چرا اینجا نشستی؟ همینطوری مامان، یاد گذشته ها افتادم. ما خیلی به تو و ازمیر ظلم کردیم. به خاطر تکبر و غرور خودمون بود. راستش ما اون موقع رنج کشیدن بچه هامون رو نفهمیدیم. فکرم نکردیم که تو دل شماها چی داره میگذره. دیگه تکرار این حرفا چه فایده‌ای داره مامان؟ وقتی فکر میکنم جیگرم میاد تو حلقم. کجاها آواره بودی تو؟ چه سختیایی رو تحمل کردی دخترم؟ قسمت منو سر راه یه آدم خیلی خوب گذاشت مامان، که توی همه سختی‌ها، تو همه مشکلاتم مثل سایه بالا سرم بود. اصلا نذاشت احساس کنم که این همه تنها. دخترم، خدا به اون آدم خیر بده. همه خواسته هاشو، آرزوهاشو برآورده کنه. مگه همه آرزوهای آدم برآورده میشه مامان؟ دعای مادره. حالا ببین، حتما برآورده میشه. بریم داخل. حتما سمیرم دیگه بیدار شده. بیا. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा